این گل را به رسم هدیه تقدیم نگاهت کردیم، حاشا این که از راه تو قلب ما را ز داغ پر کردند، چون که سردار را ترور کردند. شیشه را از شکست ترسی نیست، رهبری تا که هست ترسی نیست. مخاطبان کرمان نو سلام، اینجا خیابان شریعتی کرمان، کرمان یک سر عزادار و سیاه‌پوش از شهادت سردار دلهاست. اینجا اجتماع هیئت‌های مذهبی از میدان آزادی به سمت منزل شهید سپهبد حاج قاسم سلیمانی. امنیت کشور، برای امنیت مردم، برای همه چی بود. نمیش درباره حاج قاسم چی میگه؟ دند با شور و نوا شهید آوردند. وقتی که خبر از شهادت سردار شنیدی چه سوالی داشت؟ مثل همه ایرانی ها تمام غصه عالم ما رو گرفت، انگاری که از بچه های خودمون که اعضای خانواده را دست دادیم. یه جمله در مورد سردار بگین چی میگی؟ خیلی مدیون شهدایی، خیلی مدیون یه آقایی. به یاد شهدای مدافع حرم، هم وقتی که خبر شهادت سردار رو شنیدی چه سوالی داشت؟ عرض سلام. واقعا تنمون خواهد دیگه، انگار که دیگه پشتی نداره، انگار که دیگه هیچ که همراه یاورمون نیست. قبلا آقای کربلای جمعی همه رو حساب حاج قاسم رو لخره عزت و احترام داشتیم، الان دیگه حسمون نداره، پشتمون خالی شده، انگار پدر ایران و اسلام رفته. همین یه جمله در مورد حاج قاسم. یه مرد به تمام معنا تنها کسی که تونسته بهش که مرد بود حاج قاسم. در خون خوب جمله اگه بخواید در مورد سردار. تمام جهانیان امنیتشون رو واقعا مدیون حاج قاسم هست. گفته که نگذارد نخل زینبی خم. یه جمله اگه بخواید در مورد حاج قاسم بگین. انتقام خونشو میگیری. ما همه سرباز این وطنی، ما همه خواب بودیم، ولی وقتی حاج قاسم این اتفاق براش افتاد تازه بیدار شدیم، تازه فهمیدیم چه کسی را از دست داد. نخل زینبی خم گرد. در یک جمله اگه بخوایم سردار رو توصیف کنین. شخصیت با تقوا، آرام، متفکر، فداکار و همواره در حال تلاش برای ایران و اسلام و ولایت فقیه. یا زینب تقدیم شماست. چه حس و حالی دارین اینجا مقابل منزل شهید؟ یه حسی که اصلا قابل وصف نیست. این جمعیت رو که میبینیم اصلا به یه چیز دیگه، یه عاشورای دیگه میبینیم، یه محرم دیگه میبینیم، و اینو دشمنان ما بدونن انتقام سختی در انتظارشونه. ما اگر یه حاج قاسم دادیم، حاج قاسم های زیادی برای ما گذاشته. قدر وسع ماست فدای زهرا، در راه خداست فدای مرتضی. الوداع سردار کرمانی، الوداع قاسم سلیمانی. سوز این داغ تا ابد بر دل ما خواهد. حمزه سلمانی، خبرنگار کرمان نو، اجتماع بزرگ هیئت‌های مذهبی.